الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. امشب یک شب استثنایی هست، شبی که نمازهای تراویح که قرآن کریم خونده می شد، ختم قرآن کریم در این شب مبارک آخر ماه مبارک رمضان هست. چندین سال بوده که به هر حال مراسم ختم به این شکل بزرگ و وسیع و گسترده برگزار نشده، اما امسال شاکر هستیم خداوند متعال این توفیق را داد که بتوانیم در این ماه مبارک و در این ایام آخر این ماه پربرکت و رحمت الهی این مراسم برگزار بشه و شما مردم عزیز سراوان، برادران و خواهران، از فیوزات و برکات این ماه مبارک بهره‌مند گردید. امیدوار هستیم که این شب یک شب استثنایی و بابرکت که قطعا امیدوار هستیم خداوند متعال دعاهای مؤمنین را مورد قبول و اجابت قرار می دهد و بسیار خوشحال هستیم که امشب در حضور حضرت شیخ الاسلام مولانا عبدالحمید صاحب حفظه الله تعالی و رعاه که همچون سابقاً در این جلسه که در ماه مبارک بود و ختم قرآن برای مردم سراوان و شهرستان سراوان اختصاص داده بودند، الحمدلله امسال هم این سعادت حاصل شد برای ما مردم که حضور ایشان انشاءالله که مایه برکت و رحمت هست که از سخنان مفید و علمی و گرانسنج ایشون انشاءالله که بهره ببریم و استفاده بکنیم. یقیناً قرآن کریم به بهترین روش و به بهترین طریقه و به بهترین سیرت
عروج انسان را تضمین می کند. در دنیا سخن هست، کلام هست، گفتگو هست، اما نمیشه تضمین کرد. هر سخنی قابل تضمین نیست، اما سخن الهی، سخنی که قرآن بگوید قابل تضمین هست که عروج و سربلندی را در پی خواهد داشت. قرآن اون کتابی است که در شبی نازل شد که از 1000 ماه افضل هست، از 1000 ماه برتر هست، که خود این کلام کتاب الله و قرآن کریم می فرماید خیر لیلة القدر خیر من 1000 شهر. کلام صادق و مصدوق که در اون هیچ شک و شبهه‌ای نیست. و این کتاب در شهرهایی نازل شد که مقدسترین شهرها هستند. در شهر مکه و مکه مکرمه و مدینه منوره و بر پیامبری و شخصیتی نازل شد که از تمام انبیا و پیامبران افضلتر و برتر هست و برای امتی نازل شد که افضل الامم هست، از همه امتها افضلتر و برتر و بهتر هست. بنابراین هر کسی بیشتر تعلق و ارتباط به این کتاب داشته باشد، به این کلام داشته باشد، به عناوین و مضامین و فرامین این کتاب داشته باشد، قطعاً اون افضلتر و برتر هست. پس اون کسانی افضل و برتر هستند که به این کتاب عمل بکنند و دستورالعمل خود در زندگی قرار بدهند. این کتاب کتابی است که هم بیماری را بیان می کند، هم دوای بیماری را. بیماری هایی که به انسان سرایت می کند، انسانها را مریض می کند، بیان می کند. دوا و شفای کافی و شافی و واقعی را هم بیان می کند. کتابی جامع هست که ان هذا القرآن یدلکم علی دایکم و دوایکم، بر هر دو، بر دا و دوا این قرآن بیان دارد و سخن دارد. فرمود رسول الله صلی الله علیه و سلم که اما دواؤکم از ذنوب، اما داؤکم از ذنوب. دا و مریضی ذنوب هستند، گناهان هستند. آلوده شدن انسانها به گناه ها هست و خداوند متعال را شکرگزار هستیم بر این که شفای این دواها را هم برای ما بیان فرموده
که از دوای آنها استفاده بکنیم. فرمود که همانطوری که داء هست و مریضی هست، دوا هم هست. و اما دواؤکم الاستغفار، دوای شما استغفار هست، طلب مغفرت هست. استغفروا ربکم انه کان غفارا. خداوند متعال غفار هست، خصوصا در این اجتماع بزرگ، در این شبهای ماه مبارک که گذشته، و دعا بکنید که خداوند متعال قبول بکند. این لحظه ها را و ثانیه ها را همه را غنیمت بدانیم و به طرف خداوند متعال رجوع بکنیم، توبه بکنیم. فرمود که من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا و من كل هم فرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. ببین چقدر فوایدی داره. عفو گناهان هست، هم و غم و پریشانی و مشکلات و اینها را رجوع الله، هر تنگی را، هر مصیبت را، هر مشکل را برطرف می کند. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا و من كل هم فرجا و من كل داء عافیه و یرزقه من حیث لا یحتسب. خداوند متعال رزق و روزی آن را هم فراهم می کند. پس اینه که امروز ما نیاز داریم که به طرف خداوند متعال رجوع بکنیم و طلب مغفرت بکنیم، خصوصا در این شبها و در این اوقاتی که به هر حال خداوند متعال دعاها را قبول می کند. حضرت علی رضی الله تعالی عنه می فرمایند تعجب از کسی که وسیله نجات همراهش است و دارد هلاک می شود، تباه می شود. گفتند که وسیله نجات چیست؟ فرمودند که التوبه و الاستغفار، توبه هست، رجوع هست به طرف خداوند متعال، از گناهان خود توبه کرد و استغفار کرد و خداوند متعال مغفرت می کند و غفور و رحیم هست. اینه که امروز می بینیم که در مسلمانان در مشکلات هستند، در گرفتاری ها هستند. اون وسیله مهمی که به خداوند متعال تقرب می یابد مسلمان، باید از اون استفاده کرد و زمینه هایی را که خداوند متعال فراهم کرده، از اون زمینه ها باید حد اکثر استفاده کرد و خداوند متعال برای اهل ایمان اونها را میسر ساخته که سبب تقرب پروردگار هست. و به خصوص این ماه مبارک رمضان هست، شبهای قدر بود که به وسیله دعا، وسیله استغفار، به وسیله عبادت، به وسیله صدقات و دادن زکات، به وسیله کمک به مستمندان و به وسیله برطرف کردن مشکلات دیگران، کمک کردن در رفع مشکلی که کسی داشته باشد، اینها همه وسایلی هستند. این وسایلی که خداوند متعال میسر کرده که به وسیله این وسایل بتوانیم تقرب الله بجوییم، کسب تقوا بکنیم، کسب درجات بکنیم و اینک اون وقت نصرت و یاری خداوند متعال متوجه ما خواهد شد و آن وقت است که
دشمنان نمیتوانند بر ما غلبه حاصل بکنند و اینه که دشمنان اگر تلاش میکنند که به جان هم بیندازند اون وقت نمیتونند. برای چی؟ برای این که ما به خداوند متعال نزدیک هستیم و خداوند متعال مکر و دسیسه دشمنان را به هر حال به خودشون برمیگرداند و اینه که امروز ما در شرایطی هستیم که بیشتر باید به خداوند متعال تقرب داشته باشیم و اینه که عبادت و قیام را ما در ماه مبارک رمضان انجام دادیم، اما باید بگوییم پیش پروردگار ای بار الها، ما این ماه مبارک را برای ما دادید اما ما نتوانستیم که ما حق این ماه را ادا بکنیم و اون طوری که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرموده این دعا را بکنیم که اونطور نباشیم. در میان ما اونطور کسانی نباشند که این چنین باشند که فرمود کم صائم لیس له من صیامه الا الظما و کم من قائم لیس من قیامه الا السحر. چه بسا روزدار بودن اما روزشون فقط چه تشنگی گرسنگی. چه بسا افرادی بودند که شب را زنده داشتند با نماز خوندن اما چه فقط بیداری. توجهی که اون عبادت روح داشته باشد، اون عبادت سرچشمه گرفته باشد از روح، عبادتی که روح نداشته باشد اون مثل چیزی مرده است، مثل جسد مرده است. پس اینه که امیدوار هستیم که پیش پروردگار در این شب دعا بکنیم و بخواهیم که اون اعمالی را که ما انجام دادیم اگرچه ناقص بوده خداوند متعال به فضل و کرم خود این عبادت ما را قبول بفرماید و خداوند متعال هست که بخشنده ذنوب و گناهان هست. حالا ما کجا بریم؟ پیش خداوند متعال این التجا بکنیم و من یغفر الذنوب الا الله و من یغفر الذنوب الا الله. کیست که گناهان را مغفرت می کند؟ کیست که عفو می کند؟ کیست که گذشت می کند؟ کیست که صحت و سلامتی و تندرستی می دهد؟ کیست که بلاها را رفع می کند؟ کیست که بر علیه دشمنان علیه معاندان کمک می کند؟ اون فقط و فقط الله تبارک و تعالی است. ان تنصر الله ینصرکم. اما اینه که ما دین خدا را نصرت بدیم، ما کتاب خدا را نصرت بدیم، ما کلمه مقدس لا اله الا الله محمد رسول الله را نصرت بدهیم. اون وقت خداوند متعال ما را همون نصرتی میدهد که در بدر مسلمانان را نصرت داد، در حنین نصرت داد، در خیبر نصرت داد. اون نصرت خداوند متعال باز هم هست. اینه که ما به طرف خداوند متعال توجه داشته باشیم. امروز جهان اسلام در مقابل چالش‌های سخت و مشکلات عدیده‌ای قرار گرفته است. امروز عداوت دشمنان بیشتر شده، کشتارهای بیرحمانه اشغالگران در سرزمین‌های اسلامی و بالاخص قبله اول مسجد الاقصی، قبله اول مسلمان. سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. اون مسجدی که رسول الله صلی الله علیه و سلم همه انبیا را اونجا امامت کرد، به امامت آن حضرت نماز خواندند، همه ایمان به آن حضرت صلی الله علیه و سلم آوردند و این را که لتؤمننه و لتنصرنه. و امروز
کسانی که مدعی هستند که یهود هستند یا مسیحی هستند، به هر حال از اونا دین اونا پذیرفته نیست، چون که پیامبران اونها تابع دین محمدی شدند، دین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شدند. اینه که امروز این کشتارهایی که میشه، این غصب قبله اول مسلمانان و متاسفانه اون شرایطی که اهل غزه دارن، اهل فلسطین دارن و به طوری که انسجام و وحدت دولت‌های اسلامی نیست. حاکمان اسلامی بی تفاوت هستند. شما می‌بینید که در وسط کشورهای اسلامی فلسطین قرار دارد. چه مصائبی بر اهل غزه هست، اما این مسلمانان هستند که امروز نظارگر هستند، ولی این دوام ندارد. شما در آینده میبینید چه وضعیتی در جهان پیش بیاید و چه حالاتی پیش بیاید. این حالات به این طور نمیماند. خداوند متعال ظلم را نمیپذیرد. این ظلمی که امروز بر اهل غزه است، بر اطفال غزه است، بر زنان غزه است، بر این مسلمانانی که حافظ حریم دین و اسلام و عقیده هستند و چهار طرفشون کشورهای اسلامی هست، مسلمانان هستند و ندا می‌دهند برای کمک که مسلمانان اونها را کمک بکنن، اما هیچ ناصری نیست که اونها را نصرت بدهد. اینه که سلاح مومن تقرب الی الله هست. یقینا در نهایت خداوند متعال کمک میکند. اینه که به خداوند متعال تقرب باید جست و به وسیله اعمال صالح و تنفر و انزجار از دشمنان اسلام، از دشمنان دین. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمود که قیامت قائم نمی شود تا وقتی که مسلمانان با یهودیان بجنگند و مسلمانان یهودیان را طوری شکست میدهند تا آنجا که هر یکی از آنها پشت سنگی، پشت درختی خود را قائم می کند و سپر می سازد سنگ را یا درخت را و خود را مخفی می کند و اون سنگ و اون درخت صدا می زند، می گوید ای عبدالله، ای بنده خدا، بیا که یهودی پشت سر من هست، یهودی اینجا هست، بیا اینه بگیر. همون سنگ کمک می کند، همون درخت کمک می کند و صدا می زند. خب این روایتی هست که به هر حال این وقت که فرا می رسد، ما تا همون وقت صبر بکنیم که اون وقت فرا می رسد. حاکمان اسلامی تا اون وقت صبر بکنند که همون وقت فرا می رسد. مکلف نیستند، همه مکلف هستند. ما که توانی نداریم که بریم، اما اونهایی که نزدیک هستند، اونهایی که سلاحها ذخیره کردند، موشکها ذخیره کردند، اما این را نمیتونند که یک موشکی به طرف رژیم صهیونیستی شلیک بکنند. وقتی که این حدیث را مسلمانان بیان کردند، دشمنان مسلمانان گفتند که این چطور میشه؟ این یک طعنه ای برای مسلمانان شد و این را عجیبه که یک شخصی، همون یهودی صهیونیستی مثل گولدا مایر که نخست وزیر بود، این جواب داد، این پاسخ داد. جواب داد که گفتند که دشمنان شما که مسلمانان هستند این میگویند
که شما پشت درخت زیر سنگ میرید خود را پوشیده میکنید و سنگ صدا میزند و جمادات و حیوانات و همه همراه مسلمان ها میشن، کمک میکنند به مسلمان ها. آیا این واقعیت داره؟ ایشون فکر کرد و گفت که این ممکن هست، اما نه از این مسلمان ها. شما توجه فرمایید، گفت این ممکن هست که این کار بشه، ولی از این مسلمانانی که با این وضعیت من میبینم از دست اینها نمیشه. این یک واقعیته. وقتی که این تفرقه هست، این جدایی هست، این که ما از دین، از اسلام، از همه چیز دور هستیم، روز به روز مشکلات جهان اسلام به هر حال بیشتر می شوند. و این فرد که یهودی گفت که راسته، ممکنه پیغمبرشون اینو گفته، ولی اون برای اون مسلمانانی گفته که در اون زمان بودند، اون مسلمانان را دیده و نه مسلمانان امروزی. و خود ما شما میبینیم که وضعیت به هر حال چگونه هست. و اینه که به هر حال امیدوار هستیم که خداوند متعال کمک بکند و فردی پیدا بشه مثل صلاح الدین ایوبی. صلاح الدین ایوبی را گفتند که چرا اصلا نمیخندی، تبسم نمی کنیم؟ گفت من نمیخندم که اگر تبسم بکنم بخندم خداوند متعال در این حال مرا ببیند من شرم میکنم، من خجالت میکشم که مسجد الاقصی در دست قابضین هست. تا وقتی که مسجد الاقصی را آزاد نکرد از دست دشمنان، ایشون بر جا ننشست. به هر حال این امیدوار هستیم که همچنین باشه و خداوند متعال ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. این تغییرات به هر حال به وجود می آید در دنیا. با وجود این تغییراتی که به بهتری باشه، خداوند متعال کمک میکنه و اون دشمنان را مغلوب و مرعوب خواهد کرد. امروز مسلمانان به هر حال بعثهم بینهم شدید، دشمنیشون با هم بیشتر هست و آنها مسلمان بودند که به هر حال نماز شب اونها قضا نمیشد و معاملات آنها بین هم طبق دستور پروردگار بود، عداوت و کینه با یکدیگر نداشتند، احکام الهی را اجرا می کردند، زیر پا نمی گذاشتند. گوشه های آنها به صدای قرآن که قرآن چه می گوید گوش می کردند و عمل می کردند. اون خیر امت بودند. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. اینه که امر به معروف میکردن و نهی از منکر میکردن. این خصیصه مسلمان هست که همیشه آمر بالمعروف و ناهی از منکر باشد. مسلمانان به هر حال مأموریت دارند که دین را به دنیا معرفی بکنند با اخلاق خود، با رفتار خود، با عمل خود، چنانکه صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم این کار می کردند. و این نیست که ما بگیم که ما 2 رکعت نماز خواندیم، یک مقداری صدقه دادیم، کار بزرگی کردیم، مثل همون که میگه صلی الحایک رکعتین و انتظر الوحی. جولاها 2 رکعت نماز خواند و بعد انتظارش هم کشید که وحی می آید برای اون. نه، این طور نیست.
ما باید هم غم ما، هدف ما، نهان و پنهان ما، همه ما در جهت خداوند متعال باشه و بنده باید معصیت و گناه را کنار بگذاره، تغییر بده به اطاعت. اون وقت خداوند متعال عقوبت را، سزا را برطرف میکنه. العبد ان غیر المعصیة بالطاعة غیر الله علیه العقوبة بالعافیه. این عقوبت ها و سختی ها را به سبب گناهان ما هست، به سبب اعمال هست. امروز چقدر انسان ها هستند که به حق اونها غصب میشه، حق اونها تجاوز میشه، حق تلفی میشه. این خداوند متعال حق خود را میبخشه، گذشت میکنه، اما حق العباد را، حق انسان ها را عفو نمیکنه، گذشت نمیکنه، تا اینکه خود همون انسان، همون شخص به هر حال عفو بکنه و گذشت بکنه. اینه که در این شب انشاءالله تعالی با دعای مخلصانه و خالصانه حضرت شیخ الاسلام و دعای شما مؤمنین و مؤمنات انشاءالله خداوند متعال یک تغییر و تحول در وجود ما بیاره برای جهت اصلاح، جهت اعمال صالح، جهت تقرب به خداوند متعال. جهان اسلام را خداوند متعال اتحاد و وحدت بده که در مقابل این مصائب و مشکلاتی که امروز مسلمانان مواجه هستند متحد باشند. و اینه که ما استغفار و توبه را از گناهان را فراموش نکنیم، پیش خداوند متعال توبه و استغفار بکنیم که لازم گرفتن استغفار اینه که خداوند متعال هر تنگی را برطرف میکنه، فرج میاره، تنگی را برطرف میکنه، کشادگی میاره و همینطور رزق و روزی را برکت میده خداوند متعال و مشکلات را برطرف میکنه و از تنگناها خداوند متعال نجات میده. در هر جایی که هیچ کسی نباشه، در جایی که گرفتار بشی، مشکلی باشه، همون عمل صالحی که انجام داده همون میایه کمکت میکنه، همون عمل صالح برای شفاعت میکنه که این از کجا آمد، این مصیبت چطور برطرف شد. این خداوند متعال از هر ضیق و تنگی و اینا تنگناها به هر حال نجات میده و غم و پریشانی را دور میکنه، رزق و روزی هر جایز میرسانه که اصلا گمان نباشه. این یک تقرب الله تعالی به وسیله عبادت، به وسیله اعمال صالح. الان شما ماه مبارک رمضان مساجد پر بود، همه نماز میخوندن، همه عبادت میکردن، اما ببینیم که رمضان بره تمام بشه ببینیم مسجد تقریبا خالی میشه. اینطور نباید باشه. خداوند متعال هر وقت هست، عبادات خداوند متعال هر وقت هستند که مقرر کرده. خداوند متعال هر وقت نظر رحمتش و لطفش هست. اینه که ما این توجه را به هر حال داشته باشیم که به هر حال وقت هم به هر حال برنامه‌ای هستند که انشاءالله تعالی چون که قراره زودتر تمام بشه و هوا هم تقریبا سرد شده و بعد سحری هم هست و فردا جمعه هم هست که انشاءالله تعالی امیدواریم که سخنان حضرت شیخ هم هستن که انشاءالله از اون بهره‌مند میبریم و برنامه امام گذاری هم هست که انشاءالله در این شب مبارک برای این فاضلان و تحصیل کردگان انشاءالله مبارک باشه. و به هر حال از همه من تشکر میکنم، از مردم خوب سراوان کلاً در این برنامه را تدارک دیده بودند و انتظاماتی که چندین
وقت هست که به هر حال مشغول هستند و این تدارکات را دیدن، خیرینی که به هر حال این کمک کردن، همکاری کردن و بالاخص شهردار پرتلاش، شهردار شهرستان سراوان آقای دکتر خدا رحمی که واقعا خیلی تلاش کردن، کمک زیاد کردن برای در شهر و همیشه شما میبینید چهره شهر هم یک مقدار عوض شده از زمانی که ایشون شهردار شده. به هر حال آدمای خوب که خوبی کار بکنن ما باید خوب بگیم، از اونا تعریف بکنیم، دعای خیر بکنیم و دعای خیر را همراه اونا بکنیم، چیزی دیگری نمیخوان، تشویق میشن و به هر حال تقدیر و تشکر میکنیم و همینطور از انتظامات و جوانانی که به هر حال از همین شهر هستند، فرزندان شما هستند که این چند شبانه روز بیخوابی کشیدند و این برنامه ها را تنظیم کردند، این جایگاه را خداوند متعال به اونا اجر بده، صحت و عافیت و تندرستی بده. همینطور از شورای تامین شهر، شورای تامین به هر حال کمک کردند و برای برگزاری این جلسه کلاً تمام امکانات و اختیارات را برای ما گذاشتند و گفتن هر چیزی نیاز باشه برای جلسه ما در اختیار میگذاریم. ولی به هر حال کمک مردمی بود، مردم کمک کردند و اینه که از اینا هم تقدیر و تشکر میکنیم. بالاخص از قرارگاه نیروی زمینی سپاه که خود سردار ظریفی اومده بودن، گفت اگر نیرو میخواهید، اگر هر چی میخواهید در تمام شهر تمام چیز ما تضمین میکنیم و گفتین هر حال مردم هستن، تقدیر میکنیم، از همه تشکر میکنیم و از نیروهای امنیتی، نظامی، انتظامی همه. فقط اینه که مردم ما مردم خیرخواه هستند، مردم خشونت طلبی نیستند. بعضی هستند که گاه وقتی به هر حال سرخط میشه تو این شهر، اینا معلوم نیست چه کسانی هستند. مردم سراوان مردمان خوبی بودند، همانطور که مهمان نواز بودند، مردمان بودند که همراهی، همکاری به هر حال در همه زمینه ها بوده. امروز متاسفانه گاه وقتی میشه خوب از کجا میای؟ از آسمان میای، از طرف شرق میای، غرب میای. این ناامنی هایی که میشه، این مردمی را که ماشینش را میبرند، موتورش را میبرند یا میزنند، اینا خود از همین مردم هستند. این کارهای زشته، کارهای خلافه. به هر حال در این زمینه هم باید جوانان ما توجه داشته باشند به طرف اعتیاد، به طرف کارهای خلاف، به طرف این چیزها به هر حال نروند. اینها مشکل ساز هستند و اینه که نیروهای انتظامی، امنیتی هم انشاءالله تعالی با توجه بین که وظیفه ذاتی اونها هست که در این زمینه به هر حال این خدمت و فعالیت را داشته باشند. به هر حال از همه عزیزان تشکر میکنیم، بالاخص مردم خوب سراوان، جوانان انتظامات و همینطور نیروهایی که به هر حال مخفی هستند و پوشیده هستند، ممکنه از نظر ما شما که نمیبینیم در جاهای مختلف، اونها هم به هر حال کمککار شما هستند و مردم هستند. خداوند متعال به همه اجر بده و خداوند متعال از همه شما زحمات شما را و خدمات شما را قبول بفرمایید. من به همین قدر اکتفا میکنم. من نمیخواستم زیاد صحبت بکنم، ولی بخاطر این که گفتم یک مقداری مردم هم بهتر جمع بشند و به هر حال وقت را و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.